چی هست؟ اینجا سرچشمه سنگون، بادش، پاتخ، همین کوچه باغ، سنگ شیر. سالی بود تبدیل به مغازه شد. مغازش که تمام شد یواشاش آبی از کوری خواهین و خوبی مغازه رو آوردن جلوتر و یه مغازه دیگه بیشتر و بیشتر و بیشتر یواشاش اینجا تبدیل شد برای این شردار و بختار و فرماندار و اینها دیگه تبدیل شد به ساختمون و یه کارشناسی که اومد که اینجا رو ببینه که بگن که نوید ساختمون ساخته بشه و اصلا که گفته تو خونتای ساختمون بشه. حالا اسم اینجا چی هست؟ اینجا سرچشمه. سرچشمه؟ سرچشمه. دیگه چی؟ یه چیز دیگه هم بهش میگن انگار نه؟ اون طرفش هم که یه ننی داره آسیاب آبی داره. آسیاب آبی؟ آسیاب آبی. دیگه چه جایی دیدنی داره اینجا؟ جای دیدنیش از اینجا یه 2 کیلومتری میری بالاتر میشه پارک عسل. پارک؟ عسل. عسل ها آره اینجا خونسا اینجا رو که تر کنی از اینجا که بری بخوره به یه میدونی از اینجا که بری بخوره به یه میدونی میدونی تر کنی نمیری سمت بازار سمت دست چپ میری بخوره به یه امامزاده امامزاده تر کنی نوشته سمت اصفهان یه 2 کیلومتر که میری بالاتر پارک خیلی مهمیه تا
تبدیل به پارک اصلا. یه جایی شنیدم میگن کوچه باغ، اون کجاست؟ اون کوچه باغ خیلی پایینه، یه دو سه کیلومتر. قشنگه؟ همین دار و درخت و آب و یعنی بپرسیم بهمون میگن کجا؟ بله که میگن. اینجا رو باید ترک کنی، خود خونسا رو باید ترک کنی. دو سه کیلومتر. بریم خارج به سمت بول پای. بله، دو سه کیلومتر بری پای. بگی کوچه باغ، شاید تابلوشو بخونی شادم که چون بهمون گفتم اونجا هم قشنگه. خب ممنون. فیلمش اومده تو اصفهان دیدید، فیلمش تو تلویزیون دیدید، میدونم چطوره. هم پایزشو فیلم برداری کردن، برگریزانشو یه مردی از خود خونساره. فامیلش یادم رفته. اون فیلم برداری کرده فرستاده. کوچه باغ و خونه قدیمی و آثار باستانی و یه خونه هم از اونجا که میگذری همین میدونه که ترک میکنی نمیری سمت اصفهان. میری پایین تر میخوره به بانگ کشاورزی. زیر بانگ کشاورزی یه خونه ها تبدیل به خونه حبیبی. اونم آثار باستانی. بهش میگن بومگردی. اقامت به بومگردی. زیر بانگ کشاورزی. بانگ کشاورزی خراب کردن. دورش از این این محله که گفتین چی بود اسمش؟ سنگون، وادش، پاتخ، همین کوچه باغ، سنگشیر. اینا محله های خود خونساره. محله خود خونساره منتها تیکه تیکه است. یعنی دو کیلومتر به دو کیلومتر، دو کیلومتر به دو کیلومتر به هم فاصله. یعنی از هم جدا. وابسته است به هم، ولی اینکه دو کیلومتر به دو کیلومتر. اطلاعاتتون خوب بود، مرسی. سپاسگزارم. موفق باشید. زنده باشید. برادر شما کاج بزرگ میخواد به خاطر اونه، اگه نه کاج ریز بخواد من الان تون دو تون براتون چیز بگم اینه بودن این کن به پایه ها شده هم آنا هیتا بعدش چیه؟ اسم بعدی چیه؟ کارهای پیکر تراشی دارم، قاوه سیمرغ، الان سیمرغ تک سیمرغ دارم با
بوته و سنگ و گیاه کار پیکر تراشی چوب دارم، هر کدوم رو شما گردی گلابی دستاز خودمونه، همه شما با سوهان های چوب تیغای جراحی که داریم ابزارش کار میکنیم، دستگاه های خراتی داریم که جعبیه میزنیم، من کانای اردو خوری دارم، کانای گوشگوری، کانای قاشق، همه نوع جا شمی های خوری دارم. این کارامونم به اثرات بهسیسی هم نیرو داره، نیروهای بهسیسی هم برای اون کار میکنن. نمک پاشای چوبی داریم خیلی خوب، نمک هم توشون نم نمیگیره، قابل استفاده هست. قندونای چوب گردو دارم، چوب راش دارم، چوبای گردو دارم، کار با چوب و چرم دارم، منبت کاریه. بعد قندونای بزرگی هر کدومشون با چوبای گردو دستاز خودمون همش. اینو ماشینای هست برای بچه ها که خیلی استقبال میکنن، ساخته خودمونه همشون. کارهای اردو خوری، کارهای کیف چرم، هم مدرکش داریم هم دستاز خودم، کیف پولی های چرم است، پوست گاو، پوست بز، پوست شتر، همه نوع جنس ما داره. الان کاج درخت کاج میگه شما میاریم با رزین، اینه همه رو با دستگاه ارموی با دست میبرم، اسمایی هر کدوم از مشتری که بید اسم براشون میزنم. گردنبند های خوبی هم داریم، گردنبند خوبی از این کارهای رسندگی های خوبی هم دارم که برای کلا برای دیکور و چیزا میزنم، حتی کفگیر های خوب برای غذا، برای قاشق و چنگال، برای چیز غذا خوری و این چیزا هم دارم. اون قسمت هم که میبینید شکلات خوری دارم، میوه خوری های خوبی دارم، همه شونم جنس چوبش و چوب گردوه که میزنیم برای استفاده همه مشتری ها. این دارم دیوان های چوبی رو. خب اگه کسی بخواد اینا رو خرید کنه میتونی برشون ارسال کنی؟ من هم برای ارسالش میتونم، هم سایت دارم، هر کدوم از مشتری میخواد میتونه سفارش بده برشون میزنم. خب چطوری با دون تماس بگیرم؟ با شماره سیمرغ خانسون رو بزنن، کانال سرای دستی سیمرغ، همین که همین شماره که زده سیمرغ باشه. خب 0913 372 1647 هم واسابمونه، هم واتساپ و اینستاگرام که سیمرغ خانسون انگلیسی یا هم فارسی بزنن سیمرغ خانسون براتون. بله نه همین چوبای عناب و نارنج رو اینا استفاده شده. Gracias.